این استدلال از اون استدلالای بله ماست مالی کردنه. ماست به مال بزن. شاید بچسبه. میدونم که این استدلال خیلی کهنه شده جانم. این خیلی قدیمیه. در جامعه باید یک حکومت باشه. حکومت معصوم که نیست. حکومت معصوم نبود، با امر دائره بین فقیه و غیر فقیه. فقیه که غیر فقیه که حق حکومت نداره، اینو من مطرح کردم. غیر فقیه که نمیفهمد حلال و حرام چیه، پس باید فقیه معینه. بعد امر دائر میشه بین فقیه عادل و فقیه فاسق. خب فقیه فاسق که قابل اطمینان نیست، پس باید این فقیه چی باشه؟ جان من این استدلال شما هست. این را جوابش رو شما بگم که اول این شرعی نیست. فقیه چی چیزی داره که او میتونه عمل بکنه، غیر فقیه به شرع نمیتونه عمل بکنه؟ شاید بگید جاهله، خب میتونه طلب فتوا بکنه از فقیه. ثانیا این حکومت دست فقیه باشد، این به ضرر مذهبه.